بالاخره الی اکسس بازی FC25 در دسترس قرار گرفته و توی این ویدیو میخوایم به تمامی بخش جذاب بازی سر بزنیم و ببینید بازی چه تغییراتی کرده. پس حتما تا آخر ویدیو جذاب با هم همراه باشید. خب واسه به سوال بازی و رفتیم توی اینترو بازی. خب اینجا چیه؟ FCIQ نوشته و او مای گاد زینو زیدان. بله بازیکن افسانه‌ای و محبوب و کله کچلش یه اومده اینجا که تاکتیکا رو یاد بگیری. و به زبان فرانسوی هم داره صحبت میکنن. کلا داره در مورد تاکتیک و فوتبال اینو صحبت میکنن. میگه میخوام تو بازی فردا یه دید جدیدی به بازی داشته باشی. میگه توی این لول و توی لول ما فوتبال توی ذهن ما اتفاق میفته. و کلا داره در مورد تکنیک و تاکتیک صحبت میکنه. فوتبال بازی زیباییه میگه. و تاکتیک میگه جورایی استخونای فوتباله. ایوه و بنازم چه اینتروی درست کردم. از اون کاوری که روی کاور آلتیمیت ادیشن و عکسی که روی کاور آلتیمیت ادیشن بازی هستش که دیوید بکام هستش و جود بلینگام و کلا زینو زیدان و اینا مربوط به همین همکاری چهره‌های معروف با FC بوده. بدون شک بهترین اینتروی بوده که توی سری بازی‌های کلا FC دیدیم. خیلی خوشگله. و اینم تاکتیک و کلا FCIQ که به بازی اضافه شده و کلا گیم پلی بازی FC25 رو حول محور این دو موضوع میچرخه. بازی تو کن میگه Welcome to the club. دیگه چه از این بهتر که خود زینو زیدان بیاد بهمون خوش آمدگویی بگه و اینجا هم کلا نوشت FCIQ کلا داره تبلیغ FCIQ میکنه. و بله بالاخره وارد منوی بازی FC25 شده برای اولین بار که همون منوی FC24 و اینجا انیمیشن بازی جدید شده و کلا جود بلینگامو داریم میبینیم که چقدر خوب از آب درش آوردن. واقعا کاملا شبیه به خودش، حتی جوراباش هم که اینجور پشت ساقاشو پاره میکنه جوراباشو شبیه سازی کردن و فتوکپی خودشه دیگه. این قطعات الان هم رو بدنش میبینید که فوق‌العاده است و بخش مختلف بازی هم قراره توی ویدیو با هم دیگه بررسی بکنیم. الان بخشا رو با هم مرور کنیم. آلتیمیت تیم داریم، منیجر کریر، پلیر کریر، کلابز، کیکاپ و سیزن و پاپ سیزن و کلا اونلاین فراد. همون بخش قبلی هستش که اول میخوام از کیکاف بزنیم کلا ببینیم که مکانیزم‌های گیم پلی بازی چجوری شده، چه انیمیشن‌های اضافه شده بازی و چه تغییراتی کرده. و پیشنهاد من به شما اینه که همون اول که وارد بازی شدین قبل از هر کاری برید وارد تنظیمات بشین و وارد ادیت تیمز بشین و قسمت دانلود آپدیت رو حتما بزنید تا بازیتون بتونه ترکیب‌ها به روز بازی لذت ببرید. خب اینجا آپدیت هم زدیم. حالا بریم سراغ کیکاف. خب دوستان وارد کیکاف بشین. بخش کیکاف بازی ببینیم که چه حالتایی داره و بله کلاسیک مچ رو داریم مثل همیشه و قسمت راش که مود جدید 5x5 که به بازی اضافه شده توی زمین کوچیک‌تر و هاوس رولز رو داریم. مود 3x3 داریم و یوفا چمپیونز لیگ و کلا لیگ‌های مختلف و بست اف سریز و ما اینجا فعلا به عنوان بازی اول می‌خوایم فینال چمپیونز لیگ رو بریم و کلا ببینیم گیم پلی بازی چجوریه و چه تغییراتی داشته. با هم دیگه دست مچ سری بزنیم و بخش مختلف دیگه بازی هم با هم دیگه بررسی بکنیم. خب طبق معمول رئال مادرید برای حریف هم به نظر تیم منچستر سیتی رو بیاریم. خب به کیتام که کیتای جدید قاعدتا و بریم وارد تیم منیجمنت بشیم. خب کلا کوبیدن از نو ساختن. تغییرات رو ببینید که ترکیبم چون اینجا آپدیت کردم خود ترکیب به روز رئال آورده و نیروی بازیکن هم همونطور که می‌بینید به روز. قسمت تاکتیک کلا چه خلاصه شده. 3 قسمت داره: اسکواد، تاکتیک و اسیچمنت. و قسمت تاکتیک که برین اینجا مثلا ببینم. خب ببینید اینجا چند تا تاکتیک، چند تا فرمیشن پیش‌فرض برای شما آماده کرده که اولیش دیفالت خود رئال مادرید هستش که الان مثلا 4-3-3 بازی میکنه و بیلداپش مثلا شورت پاس هست و دفنسش مثلا روی های هستش و هر بازیکن که ببینید پستش رو نوشته. مثلا امباپه رو نگاه کنید نوشته که ادوانس فورواردز و 2 تا پلاس کنارش داره. این پلاس یعنی چی؟ یعنی توی پست خودش خیلی دیگه حرفه‌ای و خفنه مثلا امباپه.
مثلا وینیسیوس رو نوشته وینگر رو کلا پست‌ها و وظیفه‌های این بازیکن‌ها نوشته. والورده مثلا میشه باکس تو باکس نوشته. بعد اینجا یه تاکتیک دیگه داره مثلا 4-1-4-1 بالانس مثلا بیلداپش و اینجا یه تاکتیک دیگه که این تاکتیکا پیش‌فرضه. این قسمت که میشه یوز کد، همونجوری که توی ویدیو قبلی بهتون گفته بودم شما میتونید مثلا ترکیب بازی مثلا رفیقاتون یا مثلا پلیر خیلی خفنی یا مثلا یوتیوبر معروفی که میاد کد ترکیبش رو میذاره، شما از اون کد توی اینجا استفاده بکنید. ببین اگه ای بزنید شما میتونید اینجا کد رو وارد بکنید و ترکیب اون بنده خدایی که حالا کپی کردین ازش اینجا براتون میاد بالا که خیلی به نظرم به در بخوره، جالبه. مثل یه چیز شبیه به اتچمنت اسلحه کال اف دیوتی میمونه که شما میرید اتچمنت مثلا اسلحه رفیقتون رو کپی میکنید و توی اسلحه خودتون پیاده میکنید. و قسمت نیو تاکتیک هم که شما میتونید برای خودتون کلا یه چیزی بسازین دیگه، حالا از اول برای خودتون تاکتیک بسازین و من میخوام روی دیفالت خود رئال مادرید برام ببینم چه جوریه. و این قسمت هم که مثلا کاپیتانو میتونید مثلا انتخاب بکنید کی مثلا ضربه آزاد بزنه، کی کورنر بزنه، از داستانا که کاری نداریم. بیایم بیرون، میخوایم فوراً بریم سراغ بازی گیم سیتینگ ببینیم چی داریم. خب مچ میذاریم 4 داره، ورد کلاس خوبه، سریع میخوایم بریم داخل بازی. بعد بخش دیگه هم بریم. خب دوربین اینا همه چی اوکیه، بریم دیگه. انگلیسی هم خوبه و بریم سراغ اولین گیم پلی از بازی FC25 که خیلی براش هیجان زدم. خب این انیمیشن قبل از بازی که همون مثل قبلنه، خیلی تغییر نکرده و چهره بازیکن اسکنشون جدیده و انیمیشناشون جدید شده. چه سریع و خلاصه رفتیم توی بازی و ورود بازیکن به زمین اصلا نشون نداد. خب بسم الله الرحمن الرحیم، بریم سراغ بازی. FC25 رو داریم بچه‌ها، حدوداً 8 روز اینجوریا زودتر بازی می‌کنیم. یعنی بازی قراره که 7 مهر ماه اشتباه نکنم، درست 7 مهر ماه به صورت جهانی عرضه بشه. امروز که من در ویدیو براتون رکورد می‌کنم تاریخ 29 هستش که 8-9 روز زودتر میشه دیگه. خب بریم سراغ بازی. وینیسیوس که حسابی ریت خوبی بهش دادن توی FC25، ویدیوش 91 بود. شوت بلینگام بازیکن متای FC25 هست که کلا بازی از این پلیر محبوب و جوان حمایت کرده و واقعا هم اپشه، بازیکن به شدت خوبی هستش. خب اینجا توپو بگیریم، موقع تموم که شد بریم با هم دیگه نگاهی بندازیم به انیمیشن چهره بازیکن‌ها، ببینیم که کدوماشون جدید شدن کدوماشون تکراری ان. و خب بریم چهره بازیکن‌ها با هم دیگه ببینیم. تیبو کورتوا که به نظرم همون قبلیه، کارواخال هم که انگار همون قبلیه. حالا اگه چیزی من اشتباه متوجه شدم شما تو بخش کامنت بهم بگید. میلیتائو هم به نظرم همونه، به میلیتائو به نظرم تغییر کرده، اسکنش جدیده. رودیگر هم که به نظرم همون قبلی باشه. مندی انیمیشن جدید شده، چهره مندی رو می‌بینید. کیت خوشگل رئال مادرید داره می‌بینید که کیت جدیدشون هم هستش. و بازیکن بعدی شوامنی هم بچه‌ها چهره اسکن شده جدیدی داره. و بریم سراغ پلیر بعدی و جود بلینگام هم که طبیعتاً باید اسکن جدید داشته باشه. ببینید جود بلینگام خیلی شبیه به خودشه دوستان. موهاشو ببینید، چهرهش رو ببینید، واقعا خود جود بلینگامه. چقدر با احساس داره اصلا نگاه میکنه. ببینید از اون حالت خشک و کامپیوتری بودن کاملا در اومده و جورابش اینجا برای من جالبه که جورابش هم دقیقاً عین خودش شبیه سازی کردن و پاره هستش. به نظرم بهترین اسکن خود جود بلینگام داره. و فد والورده که اگه اشتباه نکنم جدیده، چهرهش انیمیشن جدیده. و رودریگو هم که جدیده، خیلی خوشگل و طبیعی و جذاب در آوردن از چهره بازیکن‌ها رو. و اینجا هم که کیلیان امباپه رو داریم که امباپه به نظرم همون قبلی باشه. خب از اون طرف هم وینیسیوس رو داریم. وینیسیوس هم انیمیشن جدیده که چقدر بچه‌ها جزئیاتش فوق‌العاده است. ببینید شما مدل موشو نگاه کنید، خیلی خوبه. بریم ببینیم که گیم پلی بازی چه تغییراتی داشتن. از کلا در نگاه اول که نگاه می‌کنی فکر می‌کنی همون FC24 چه اشتباهی میکنه و
گرم توضیح دارم بودم که به پاس اشتباه دارم و گل خوردم. ببینیم اون قسمت داره بهم پیشنهاد میده، تاکتیک داره پیشنهاد میده. من اینجا یکم اوضاع از خطر رفت بشه، اگه شما دیپد پایین رو فشار بدید ببینین اینجا میتونید تاکتیکاتون عوض کنید. مثلا من میتونم رو پرس بذارم، همچین چیزایی داره به پیشنهاد میده، یا مثلا روی کانتر اتک بذارم. کلا ترکیبتون رو میتونید با 2 تا جهت عوض بکنید دوستان که خیلی خوب شده دیگه. نیاز نیست شما وقت اینجور کارا هی وارد استارت بشید و بازی رو متوقف بکنید. حالا یه موقع برای جود بلنگام فدوار بده که بابر شوت خفن. حالا وینیسیوس فدوار بده، بال برده توی دروازه، گل مساوی رو زدیم. بریم ببینیم که انیمیشن خوشحالی چجوریه. این که فکر نکنم جدید باشه ولی خب در کل باحاله. آها این انیمیشن جدیده، خوشحالی لیگ گردشینا رو داره مثلا ما مربی و کارلو آنچلوتی نشون میده. حتما دوستان این ویدیو رو لایک بکنید و کانال من هم سابسکرایب بکنید، قراره که ویدیوهای بیشتر از این بازی جذاب بذاریم بخش‌های مختلفش. و بخش اصلی که کار می‌کنم باش بخش آلتیمیت تیم است که اونجا بحث درآمدزایی اون بحث‌ها هستش. حتما با هم دیگه اون بخش رو دنبال می‌کنیم و ادامه میدیم. بازی سرعت بدیم. خب کیلیان امباپه با سرعت میره به سمت دروازه. امباپه توی دروازه خیلی راحت. در واقع بازی چی بود مگه؟ ورد کلاس من نذاشته بودن. راحت دارن گل می‌کنن. خب اینم از گل دوم. این تصویر جدید بچه‌ها، دوربین پی وی پی اول شخصی که از دید بازیکنی که گل زده میتونه صحنه گل ببینه که واقعا خوشگل و جذاب بود. که پل شباهت زیاده به همون نسخه قبلی داره، اما خب قطعاً بهتر و پولیشتر از قبل شده و باگای کمتری باید داشته باشه نسبت به اف سی 24. حالا وینیسیوس پشت محوطه جریمه. آفساید بود؟ نه آفساید نبود. بریم خوشحال گل امباپه رو انجام بده. بزن دیگه. ای بابا باز رفت روی لبه تابلوهای تبلیغاتی نشست. کاملا هم یوفا چمپیونز لایسنس شده هستش. تمامی تبلیغات، تمامی لوگوهایی که توی بازی هستش که خیلی بچه‌ها این فصل لایسنس میتونه بازی رو جذاب بکنه. من همین دیروز پیروز بود ویدیوی کلا اولین ویدیوی گیمپلی بازی این فوتبال 2025 هم گذاشتم که لینکش هم توی دیسکریپشن براتون میذارم، همین بالا براتون میذارم، حتما برید ببینینش که اون ویدیو هم خیلی جذاب بود و کلا گیمپلی فوتبال 2025 هم واقعا به نظرم جذابتر از قبل شده بود و خوبیش این بود که تمامی لیگ‌ها بازی اضافه شده بودن. تیمایی هم که لایسنس نیستن با کیتای غیر لایسنس توی بازی وجود دارن که واقعا ارزش بازی کردن میبره بالا. شوت بلنگام. طلبم یه شوت با بلنگام بزنم. اگه بذارن این بچه‌ها. خب. یه نذاشتم. خب سیو عالی از تیو کورتوا. دروازه‌بان رو بازم بیارم بچه‌ها وسط. دیگه نشد اون کار انجام بدی و یارم رفته بود این قضیه که کلا دیگه کنترل مورد دروازه‌بان خیلی کم شد و فقط میتونیم یکی دو قدم به چپ و راست دروازه رو هدایت بکنیم که به نظرم نکته خوبیه، چون با چه ضربه سری زد گواردیول بود، چه گلی زد. چون بچه کسانی که تسلط خوبی داشتن روی کنترل کردن دروازه‌بانشون و اینجور کارا واقعا گلزنی رو برای شما میشه عذاب می‌کردن. مثلا من تیمو بذارم روی اتاکینگ، خب تیمو باشه روی حمله. حالا بلنگام چه فرار میکنه، جو بلنگام میتونه گل اول خودش در اف سی 25 بزنه که میزنه. برو برای خوشحالی گل. امباپه پریدن تو بغلم. شوت بلنگام. کیلیان امباپه به راحتی گل میکنه. مجدد برای شوت بلنگام میخواد پاور بزنه و توی دروازه شوت بلنگام. پاور شده یه بار با هم ببینیم با اون ساقای
پاره پاره شد بلنگام. عجب شلیکی. سرعت 112 کیلومتر در ساعت گل میزنه. اوه شت. خب این از بازی اول که 5 بازی رو بردیم. اولین گیم پلی FC 25 رو با هم دیگه دیدیم. ببینید که خب انیمیشن قهرمانی چجوریه. خب این گردشین رو ریختن توی زمین. خوشحالی بازیکنان رئال مادرید رو داریم ببینیم و افسوس بازیکنان منچستر سیتی. چهره کاموینگا بچه اسکنش جدیده و انیمیشن جدید داره. حلقه خوشحالی تیم رئال مادرید رو ببینیم و خبرنگارا و فیلمبردارا که دارن عکس و فیلم بگیرن. به نظرم ببینید انیمیشن قهرمانیش همون مال مربوط به نسخه FC 24 هستش و کاش حداقل این انیمیشن جدید میشد و تنوعش بیشتر بود. خب کاپیتان کارواخال میره که جامو بره بالای سرش. 3 2 1 و این هم قهرمانی تیم رئال مادرید در رابطه لیگ قهرمانان اروپا. امباپه اونجا یه لحظه دیگه داشت میرسید. خیلی خوشگله بچه‌ها، خیلی جذاب در آورده همه چی رو. خب این همیشه دیگه تکراریه. دیگه بسش چون تکراری بود دیگه ردش کردیم. بریم سراغ اولین تجربه من از بخش راش، بخش جذاب راش. خب کلان ابعاد زمین کوچیک‌تر نسبت به فوتبال زمین فوتبال بزرگ واقعی. به انیمیشن جالبی که شروع بازی فیگور میگیرن بازیکن دو تیم و این دوتا خطی هم که میبینید اگر از بازیکنتون پشت این خطا باشه و پاس بهش بدین آفساید نمیشه و فقط آفساید بعد از این خطا گرفته میشه. خب بریم سراغ گیمپلی جذاب با بخش راش. حالا وینیسیوس رودریگو بخش گل اول توسط کیلیان امباپه ما رو برای خوشحالی. خیلی جالبه دوستان. بعد جانب اول بازی که میخواید توپ شروع بشه توپ از بالا میاد وسط زمین و بازیکنی که اول به توپ برسه صاحب توپ میشه و مالک توپ به دست میاره. خیلی دوست داشتم بخش راش رو تجربه کنم ببینم چه جوریه که این بخش راش هم دوستان توی بخش التیمیت تیم حضور داره. کلا توی تمام بخش بازی هست و میتونید باهاش کوین به دست بیارین و کلا ابجکتیوا رو انجام بدید. گزارشگرش هم فرق میکنه بخش راش. تماشاچی‌ها چه نزدیک زمین نشستن. باحاله. توی بخش راش هم بچه‌ها بازیکناتون هیچ پست خاصی ندارن که بگی یکی مدافع یکی وینگره. هر بازیکن رو انتخاب بکنید میتونه آزادانه همه جا بچرخه و بازی بکنه بدون هیچ محدودیتی. بخش ولتا دیگه از بازی حذف شده و بهش بود راش به بازی اضافه شده که به نظر من حداقل الان چون تازه بازی تجربه میکنم برای من تازگی داره و جذابه. این پاور شوت سنگی و توی دروازه مجدد کیلیان امباپه میره پشتک خوشگل میزنه دیگه. ولی باید ببینید که توی بلند مدت این بخش راش تکراری میشه یا نه. فعلا که داره حال میده فانه. باید هم بازی رو لژندری میذاشتم. اونا ورد کلاس هم زیاد شنگی به دل داره نمیزنه. حالا وینیسیوس حالا گل اول رو میزنه تیم بارسلونا. هر نیمه هم 6 دقیقه وقت داشته. بذاره عمدن هم که شده برم من خطا بکنم ببینم که چه کارتی گیره میاد ببینید چه جوریه. بلنگام دروازه رو خوشگل جا میذاره اما بهش گل نمیشه. بریم خطا خشن بکنیم بزنش. ای بابا دیدین وقتی میخوایم بازیکن رو بزنیم حالا تگلتون بهش نمیخوره. حالا اگه بخواید نزنی صاف میخوره به بعد بازیکن. بزن. خب یه خطا کردیم که آوانتاژ داد داور. خب خطا بده. همین خطا کنیم آقا.
هرچی تگ میزنم نمیخوره. بره یه دمه تند و تیز. چرا بازیکن‌ها اسکیل خاصی نمیزنن؟ گیم پلی بازی ولی بچه تو بچه‌هاش دقیقاً همون گیم پلی معمولی فوتبال هستش و هیچ فرقی نداره. بلنگا خیلی راحت میشه گل زد. ابعاد دروازه همونه دیگه. زمین کوچیک شده، ابعاد دروازه بزرگه، راحت میشه گل زد. کاش که دوربین اول شانس هم به بازی اضافه میشه دوستان، که میتونست خیلی بازی رو جذاب کنه. ولی خب متاسفانه فقط توی صحنه‌های آسته میتونی بود دوربین اول شانس بازی رو ببینید. بزن دیگه بابا بلنگا. خب یه خطای بد کردیم که اینجا باز کارت زرد داور میده. کار قشنگی کرد. دارم بازی نمی‌کنم الان باشه و میخوام خطا بود کنم ببینم چجوری میشه که باز نزدیمش. پنالتیش بخوام ببینم پنالتیش باحاله دوستان. یه پنالتی بدیم اینا که پنالتی نمیدن. اما ای باباش تگلا نمیخوره. میرم به خاطر که بازی بررسی بشه کامل دارم چه تلاشی میکنم. این همه گل خوشگل از وینیسیوس. گزارشگر فقط صدای داره. چه کار خوشگلی میکنه وینیسیوس. خب پنالتی دادیم ببینیم پنالتی چجوریه. خب تگ به تگ با دروازه‌بان کنترل مورد دروازه‌بان یا نه؟ نه بابا چطور گل نزد؟ گل یه حرکت خوشگل از امباپه بزن برگرد امباپه. شکلی و چه همکاری با وینیسیوس میکنه، خیلی باحال بود. خب دوباره پنالتی دادم بهش. بابا اخراج کن دیگه. کارت آبی 3 ثانیه آخر بازی کارت آبی گرفت و جود بلنگام الان بیرونه. تا جایی نوشته که کی میاد داخل. اون گوشه سمت چپ بالا وایساده امباپه کی باشه جود بلنگام و یه دقیقه داد بیرون. 45 ثانیه یه دقیقه تایم بیرون بودنشه که بازی 6-5 تموم شد. فکر نکنم نیمه دومی در کار باشه دیگه. نه دیگه عالی بود. اینجا که آمار بازیکن‌ها رو نوشته. وینیسیوس مثلا یه گل زده، 4 تا پاس گل داده. امباپه 3 تا گل زده و بلنگام به یه دونه گل زده. آمار هم نوشتن و خیلی بخش فان جالبیه. مثلا میتونید با دوستاتون بشینید بازی بکنید. بخش جالبیه. بریم با هم دیگه بخش بعدی یعنی التیمیت تیم رو با هم دیگه بررسی بکنیم.